با علم که نعمتهای رب العالمین رو تو میشناسید. ما باید نعمتهای خدا رو شناسایی بکنیم. اگر مال نداد میگیم خدا هیچی نداده، اگر ماشین نداد میگیم خدا هیچی نداده، اگر خانه نداد، اگر حقوق خوبی نداد، درآمد خوبی نداد میگیم خدا هیچی نداده. خیلی نعمت ها هستن که مال و مقام و جمال و اینا در مقابلش هیچی هستن. یک داستان تکان دهندی بعضی از عرفا نقل میکنن که یه روز غلام سیاه پوستی با اربابش از کنار مسجدی رد میشدن. وقتی که در مسجد رسید، اون غلام سیاه پوستی که برده اون ارباب بود گفت سرورم اجازه میدید چند دقیقه برم تو خانه خدا 2 رکعت نماز بخونم؟ گفت برو ولی دیر نکن. این سیاه پوست، این غلام زرخرید، با اجازه آقاش اربابش آمد تو خانه خدا. توقفش تو خانه خدا طولانی شد. اربابش بیرون در ایستاده بود، صدا زد ای سیاه، ای غلام. گفت زود بیا بیرون. این غلام صدای اربابش زد که سرورم نمیگذارن بیام بیرون، میخوام بیام بیرون اجازه نمیدن. گفت من آقای تو هم سرور تو هم، تو مملوک منید، عبد منید، برده منید، چه کسی غیر از من نمیذاره تو بیاید بیرون؟ گفت همون کسی که به تو اجازه نمیده بیاد داخل خونش. همون کسی که به تو اجازه نمیده بیاد داخل خونش به من اجازه نمیده که بیام بیرون. کار به سیاه و سفیدی نداره. یک، علم نعمت، معرفت نعمت. 2، حال یعنی چی؟ یعنی اینکه دل مؤمن شاد بشه به شناخت نعمتهای خدا، نعمتهای واقعی خدا. خداوند در قرآن فرموده، امروز عصرم شیخ ماجد سوره الرحمن تفسیر میکرد، خداوند میفرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. چه منتی بر انسان، بر این مخلوقش داره میگذاره. میگه الرحمن، من الرحمنم، منبع همه نعمت ها هستم، بخشنده هستم. مهمترین نعمتی که به شما بخشیدم که نشانه رحمانیت من قرآن، علم القرآن. من دیشب داستان اون پیرمرد جاسکی رو به شما گفتم که این دوستمون تعریف میکرد یک سبد کالا بردیم تو شرق جاز، تو روستاهایی که حتی ماشینم اونجا نمیره، با چارپا و با خیلی صعب العبوره، طرف باسیدی و جانوری و اونجا یا با موتور میرن یا پیاده یا چارپا. شامل برنج و روغن و شکر و آرد و عدس و ماش و اینا بود. وقتی دادیم به اون پیرمرد تحویل گرفت، گفت پسرم خیلی ممنون، جزاک الله خیر، ولی این برای 5-6 روزی 1 ماه بیشتر دوام نمیکنه. کاش که به جای این نان و این آرد و این برنج و شکر و روغن یه شیخ جوانی می آوردی قرآن یاد ما میداد. اون ماندگار بود. اینا تشخیص دادن. پس علم یعنی شناخت نعمت، حال یعنی شاد شدن دل با نعمتهای مهم، نعمتهای اساسی. اما سوم، عمل به نعمت در جهت رضای خدا، نعمتها رو در جهت رضای خدا قرار بدیم. حضرت حذیفه بن الیمان صاحب سر رسول الله بود صلی الله علیه وسلم. اسرار رسول الله پیش این آقا بود، اسرار خصوصیش. یه روز شیطان رو در خواب دید،
که تو سرش میزنه داره زار زار گریه میکنه. گفت شیطان چرا زار زار گریه میکنید؟ گفت به دو علت. یک این که خدا در لعنت رو بر من باز کرده تا قیام قیامت، همینجور مردم و فرشتگان و سایر مخلوقات در من نفرین و لعنت میکنن. و دوم این که خدا قلب مؤمنین را بر من، نفوذ من در قلب مؤمنین رو مسدود کرده. هر وقتی که تصمیم گرفتم نفوذ بکنم بر قلبشون، با هیبت مؤمنین مواجه میشم که تبدیل به آتشی میشه میخواد منو بسوزونه. امروز شما اینجایید، امشب اینجایید. آیا شیطان اجازه داد؟ آیا راضی شد که شما بیاید؟ آیا خوشش میاد؟ شما محکم ایستادید، استقامت داری میکنید، لیکن نفوذ به دل مؤمنان مسدود کرده. من نمیتونم وارد بشم. چه نعمتیه. همش جوان نشسته. نه که اینجا درست مسجد الحرام در دنیا فقط یک جاست، کعبه، اما قبله همه جا هست. اون برنامه‌ای که الان اونجا اجرا میشه ما اینجا اجرا میکنیم. اونجا قیام، اینجا هم قیامه. اونجا خط میخونن، اینجا ما خط میخونیم. پس میشه برنامه‌های خوب و هر کجای دنیا داشته باشه. قدر این فرصت ها رو بدونید. من قبلا هم به شما گفتم که تو همین ماه مبارک رمضان امسال 2 نفر میشناسم، 2 نفر، 2 تا جوان شاید 30-35 سال بیشتر، یکیشون 400 تا کیسه برنج 10 کیلویی نقد چکش کشید بین خانواده ها. چه تقسیم کرد؟ بین 400 خانواده کیسه 10 کیلویی برنج. یه نفرم دوباره بین 450 خانواده سبد کالای کامل با روغن و شکر و خرما و عدس و کستر و ژله و کرم کارامل و مرغ و چه توفیقیه که یک جوان 30 ساله میاد، خدا بهش مال داده، ثواب روزه 400 خانواده رو میگیره با 35 میلیون تومان، با 40 میلیون تومان، با 50 میلیون تومان. در صورتی که یک جوون دیگه داریم که سر سال همینطوری که مؤمنین زکات مالشون رو سر سال حساب میکنن، این آقا زکات امسال مثلا 300 میلیون پول آبجوام بوده، 500 میلیون پول معذرت میخوام فحاشیم بوده، 500 میلیون پول عیاشیم بوده، 500 میلیون پول تریاکم بوده. سبحان الله، میخوای زکات مالت بدی؟ هرچی کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی، کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. امشب شب 23 یکی از شب‌هایی است که امید هست شب قدر باشه. 83 سال و 6 ماه در یک شب عمر معنوی برای شما تولید میشه. اگر تو امشب یا شب‌های آینده نصیبتون بشه، عمر معنویتون 83 سال، یعنی کسی 5 تا رمضان 5 تا شب قدر نصیبش بشه 415 سال عمر معنوی میکنه. حالا عمر حضرت نوح بالاتره یا عمر امت محمد بالاتره؟ ده تا شب قدر نصیبش بشه حساب بکنید 800 سال، 900 سال تو 10 تا شب قدر اگر نصیبت بشه. لیلة القدر خیر من 1000 شهر، سلام هی حتی مطلع الفجر. درهای 7 آسمان شکافته میشه، موجودات نورانی از آسمان نورباران میشن به طرف زمین، زمین نورباران میکنن.
دنبال رکوع کنندگان و سجده کنندگان هستند، دنبال حلقه های ذکر هستند، با مؤمنین تو این شبها مصافحه میکنن. سلام هی حتی مطلع الفجر، آرامش کامله. موفق و مایل باشید. نماز وتر رو با هم میخونیم. لحظاتی هم چه هر کسی با خودش و خداش خلوت میکنه، 5 دقیقه، 10 دقیقه، 2 دقیقه با زبان مادری خودت بعد از دعای وتر، بعد از نماز وتر دعا بکن. التماس دعای خیر داریم. موفق و مایل و سربلند باشید به نماز.